جان بینه رئیس جمهوری خواه مجلس نمایندگان آمریکا دقایقی پیش به طور رسمی اعلام کرد که از مقامش کنارگیری میکند. جان بینه از مخالفان سرسخت باراک اوباما به ویژه در حوزه سیاست خارجی آمریکا است. همکارم شهلا آراسته از مقابل کنگره با ماست. خانم آراسته، چه جزئیاتی از این اعلام کنارگیری آقای بینه دارین؟ بله، جان بینر رئیس مجلس نمایندگان که 13 دوره از ایالت اوهایو در مجلس خدمت کرده، همطور که شما گفتید دقایقی پیش از تصمیم خودش به منظور کنارگیری از ریاست مجلس و همینطور کرسی انتخابی خودش خبر داد. این همزمان شده بود با کنفرانس خبری باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا و رئیس جمهوری چین، و خبرنگاران در این مورد از رئیس جمهوری آمریکا سوال کردند. ایشون در این مورد صحبت کرد. جان بینر انسانی خوب و وطن پرست است که عمیقاً برای مجلس و نهادی که مدت هاست در آن خدمت کرده، برای حوزه انتخابیش و برای آمریکا اهمیت زیادی قائل است. واضح است که ما اختلافات زیادی داشتیم و از لحاظ سیاسی در دو طیف مخالف قرار داشتیم، ولی به شما میگویم که او همواره با من با حسن نیت و مدنیت رفتار کرد، همواره به عهد خود وفا کرد. مهمتر از همه، او کسی است که درک میکند که در اداره کار همواره نمیشود به همه خواستا رسید. باید برخی اوقات با کسانی که با آنها موافق نیستید نیز به منظور انجام کار مردم کار کنید. جان بینر هنگام اعلام تصمیمش امروز خیلی شاد به نظر می رسید، ولی در ضمن اعلام تصمیمش گریه هم که به اشک افتاد و ایشون گفت ولی وظیفه اصلی من حفاظت از این نهاد هست. به قسمتی از حرفای ایشون گوش میدیم. It's become clear to me that this prolonged leadership turmoil. برای من روشن شده که این بحران ادامه دار رهبری زیان‌های جبران ناپذیری به این نهاد می‌کند، و برای همین من امروز همکارانم را از تصمیم خود مطلع کردم که در پایان ماه اکتبر از ریاست مجلس و از کرسی خود در مجلس استعفا می‌دهم. خانم آراسته، حالا دلیل اصلی، البته توی صحبتاشون اشاره کرد به مشکلات رهبری، ولی آیا این دلیل اصلی تصمیم آقای بینر بوده برای کنارگیری از سمتش؟ جان بینر به مرکز اختلافات جناح مخالفت‌های جناح راست حزب جمهوری‌خواه بدل شده بود و به گفته همکاران حزبیش نمی‌خواسته که موضوع اختلاف حزبی بشه. اخیراً شدیداً از سوی جناح راست حزب برای اتخاذ تاکتیکی برای حذف بودجه یک برنامه تنظیم خانواده که از طرح بودجه هزینه دولت تحت فشار بود جان بینر، همینطور میچ مکانل رئیس رهبر سنا، این برنامه با فاش شدن فعالیت‌هایی از ارتباط با بافت‌های جنینی برای برنامه‌های پژوهشی یک جنجال زیادی به خصوص در میان جمهوری‌خواهان در اطرافش به راه افتاد و مصرن می‌خواستند که بودجه اون از بودجه هزینه‌های دولت فدرال حذف بشه. کاخ سفید و دموکرات‌ها با این مسئله مخالف هستند و تصویب طرح بودجه هزینه دولت به خاطر این به تعویق افتاده، و اگر تا 30 سپتامبر بر سر اون به توافق نرسند و این بودجه تصویب نشه، بخشی از دولت فدرال تعطیل خواهد شد. حالا الان آیا شاید هنوز زود باشه، ولی ممکنه که بشه حد زد که جایگزین های احتمالی آقای بینر کیا خواهند بود؟ قویاً صحبت از کوین مکارتی رهبر اکثریت جمهوری‌خواه مجلس برای جایگزینی آقای بینر در ریاست مجلس صحبت هست، و بعد از اینکه اریک کانتور رهبر پیشین اکثریت در انتخابات مقدماتی کنگره شکست خورد به غیر منتظره، مکارتی به جانشینی اون نشست در سمت رهبری جمهوری‌خواهان مجلس. همچنین صحبت از پول رایان رئیس کمیته پرقدرت برنامه بودجه مجلس در میان بود، ولی ایشون در کنگره در برابر سوال خبرنگاران با یک جواب کوتاه نه این گمانه‌زنی ها رو بهش پایان داد. و در ابتدای گزارش اشاره کردیم به واکنش باراک اوباما رئیس جمهوری آمریکا به اعلام کنارگیری جان بینر، اما آیا واکنش های دیگری از هر دو حزب جمهوری‌خواه و دموکرات به اعلام کنارگیری آقای بینر شده تا اینجای کار یا نه؟ هرچند که خیلی زوده، دقایق بیشتر نگذشته.
خب خانم نانسی پلوسی رهبر اقلیت دموکرات مجلس نمایندگان بسیار از این موضوع ابراز شگفتی کرد، ولی گفتش که تا پایان زمانی که جان بینر در سمت خودش باقی هست مذاکرات رو با او انجام خواهد داد. یکی از هم حزبی های آقای بینر تام کول هم گفتش که در مورد شایعاتی که جان بینر تحت فشار از سمت خودش کناره‌گیری کرده این موضوع رو رد کرد، تکذیب کرد.